علیرضا مطلی رو داریم اینجا. سلام آقا خوبی شما؟ شما سلامت باشید. علی آقا اینجا الان 3 تا مسابقه است. بله. 3 تا مسابقه جداگانه داریم. بله. و میخوام بدونم که آیا شما از من قوی‌تر هستی؟ خیر. داش ما کوچیک شما ولی داش ما کوچیکتم. من کوچیکم. اولی مسابقه ما نقاشی کورکورانه است. درسته که نقاشی ما الان حالت کاملا درستی نداره چون من دفتر نقاشی نداشتم. مهم نیست. خب مهم نیست. 30 ثانیه بهت فرصت میدم. باید یک نقاشی بکشی، یه چیزی که من بفهمم چیه. اوکی؟ هر چیزی دوست داری بکش، اشکال نداره. فقط یه چیزی باشه که فهمش قوی باشه. بشه فهمید دیگه. فهم. بریم. درست دارم. اینجا رو نگاه کنید چقدر قشنگ کشید. بریم. 3 2 1. ای وای. من که فهمیدم چیه خب ولی من نقاشیم از پشت تموم شد. تموم شد؟ آره. چند ثانیه وقت دارم؟ 5 ثانیه دیگه وقت داریم. خب مهم نیست. این ساده تر از اینه. بچه این فیک اپله. اپل هست. بس فهمیدی. کن چه از سری فهمی. همونجوری که چرا 4 تا واسش کشیدی؟ چرا 4 تا کشیدی؟ اصلا یا همه چی درست بود 4 تا. خب اپل هم ولی خدایی بد نشده. نگاه کن. اپلش خوب شده داداش. خوب شده. نه جدی خوب شده. تو نمره چند میدی بهم؟ جدی باش. جدی یا با چشم بسته بهت 8 تا میدم. دومین مسابقه مچ‌اندازی میخوام 3 2 1. بابا زور خر رو داری تو. نه بابا به خدا. آره علی بیا بوسش کن. نه بوسم نکن بابا. من بوسش میکنم علی جون تو رو قرآن. تو جنسمون کردی. مسابقه‌ای که هست مسابقه معما. هوش. چه چیزی همیشه بالا می رود ولی هرگز پایین نمی آید؟ بادکنک هلیومی. جواب درستی بود ولی هرگز پایین نمی آید. خب اونا پایین نمیاد دیگه. هرگز ولی پایین نمی آید. میره بالا بعد میتره که میاد بیفته پایین دیگه. دود. خب اونم میره بالا ولی پایین بالا هم خیلی نمیره ولی پایین هم نمیره. موشک. هواپیما. نه. گفتم جواب با گوز. بودو علی بودو علی بودو. این چیزی که فکر کن دیگه بذار فکر کنم. اشکال نداره. اون چیزی که بالا میره و هرگز پایین نمیآید. افتخاری که تو به ما میدی. درسته جواب اشتباهی بود ولی خیلی حال کردی. تو برنده شدی. جواب درست سنه. چه چیزی را اگر داشته باشی میخواهی با بقیه تقسیم کنی؟ پول. اما اگر تقسیمش کنی دیگر نداری. پول. نه دیگه نداری. یعنی اشیا نیست. دستشویی؟ نه داداش. اشیا نیست؟ آره اشیا نیست. هیچ مکانی. او دستشویی. نه داداش گفتم نیست. WC. دوش همون. علی میتونی علی. وای من جوابو دادم توی جملاتی که داشتم میگفتم جوابو گفتم. جیش؟ نه جیش عملا خب به کسی نمیتونی بدی. چه اختراعی به شما اجازه میدهد که آن سوی دیوار را نگاه کنید؟ معلومه. شیشه. آینه. نه. پنجره. آره. پنجره. دو تا رو به آسونه. داش آسونه داش. فلسفی بگو. راز. داراها آن را دارند و ندارها آن را ندارند. نه بخشید. داراها آن را ندارند و ندارها آن را دارند. نه. نون. من نزدیک گفتی. کلمه همون کلمه است دیگه. نقطه آفرین نقطه. نه نون داداش
یک چشم دارد اما نمیبینه. دوش همون بود. یه چیزی تو مایه‌های دوش همون اینا. آها سوزن. مرسی. میگم خیلی آسونه. 8 تا جواب بدی. واقعا. بریم نفر بعدی. به پارت پیکامی، هوش، ذکاوت و قدرت خوش اومد. نقاشی با چشم بسته اولین مسابقه است. نقاشی با چشم بسته. نقاشی با چشم بسته. بله. تو نقاشی میکشی؟ تو هم نقاشی میکشی. هر کی زودتر فهمید که اون طرف مقابلش چی نقاشی کشیده برنده. من میتونم خیلی راحت بهت بفهمم چی دارم میکشم. تو بکش. آقا مهمان این برنامه. مهمان همیشه آخر میکشه. نه خیر. خفه شو. اومدی تو بیس من دیگه خفه شو هامی. اسکرین ریکورد می‌خواستم بعد بگیرم ولی بعد نمیگیرم. برم. بفرمایید. آقا بسم الله الرحمن الرحیم. اول اینو میتونم نگاه کنم کجا میذارم. 1 2 خیلی بزرگ شد. تمام شد. خواستم بگم که تو 30 ثانیه بعد میکشیدیم ولی خب من تونستم توی کمتر از 10 ثانیه. تو 30 ثانیه بعد بکشیم؟ آره تو 30 ثانیه بعد یه چیزی بکشی که من بفهمم دیگه. الان من فهمیدم. بچه شما هم فهمیدید درسته؟ من که نفهمیدم. من که نفهمیدم. دیدی چقدر خوب کشیدم؟ چشامو ببندم. آره. ای بی ادب بی تربیت. ادیتور اینجا رو کلا فهمیدی دیگه نه؟ آره. فهمیدی؟ چشم بسته میتونی چه این چیزی رو بکشی. خیلی خوشبرم هم شده میدی. چا پیکامی این چیز رو فکر کنم برد. بله 100% واقعا خوشگله کشیدی. خوشگل کشیدم. ترتمیز کشیدم. تر و تمیز انیمه‌ای کشیدی. آفرین. امشب میرم میبینم. بخش ذکاوت رو برنده شد. آقا میشه یه لحظه وایسی. قدرت باید با هم مچ بندازیم 4 بار 5 بار مچ میندازیم. هر کی بتونه 3 بار مچ اون یکی رو بخوابونه برنده میشه. خیلی سریع میخوام ببرمت. خیلی سریع شوخی میکنم. تو با من حضورت خیلی بیشتره. نه حضورم بیشتره. خیلی بیشتره. حامی من نگاه کن. با زر نزن دستتو بیار. اون گوش نه. شیشه رو نشکنی. دستت میشکنه اون گوش. 1 2 3 ای فوشو کن. یا داداش کج نکن من دیدم چجوری کج کردی. حاجی خیلی خفن. 2 1 داشت واقعا زورت این دستت خیلی زیاد میزنی. خیلی دستت قویه این مرتبه میجلو. خیلی دستت قویه. 3 بابا تقلب نکن. من بردمه. 3 2 1 دیگه خسته شد دستم. الله پدر سگ. سوال میپرسم. البته من الان آخر مسابقه است. آره. من بردم. ببین ما 3 تا گزینه داریم. هوش، ذکاوت، قدرت. تو توی ذکاوت و قدرت برنده شدی. البته با اختلاف کم. همین بسته. ولی نه. ولی این یعنی اجیلیتی بالانس و پاور هم بالاست. خب ولی تو تکنیکال بلد نیست. خب تو او تکنیکال واسط مهم نیست. من دیگه دفاع 3 جعبه داریم. بله. یکی پر از طلاه، بله. یکی پر از نقره، بله. یکی ترکیب هر دو تاشه. خب برچسب‌های روی جعبه ها همیشه اشتباه هستن. فقط میتوان یک سکه از یکی از جعبه ها رو برداشت. چطور میشه فهمید که هر جعبه چه چیزیه؟ برچسب‌ها همیشه اشتباه هستن. پس تو دستتو میکنی تو ترکیبی که میدونی ترکیبی نیست، یه دونه است. برمیداری، اگه طلا بود یکی میشه نقره، اون یکی اشتباه هم میشه ترکیب. شاید باورتون نشه بچه‌ام، با اینکه جواب من گفته باز هم نفهمیدم. داداش 3 تا برچسب اشتباه خوردن هر 3 تاشون. خب
ترکیبی اشتباهه، دستتو میکنی تو ترکیبیه یه سکه برمیداری، هر چی بود طلاه. پس میفهمی این ترکیبی نیست، طلاه. دست پس اونی که نقره است ترکیبیه، اونی که طلاه باگ داره داداش. این داستان باگ داره داداش. مغز من داداش حرفه‌ایه عشق من. یک نفر 24 تخم مرغ داشت، همه را شکست، نیمی را پخت و فقط 6 تا را خورد. در پایان چند تخم مرغ باقی موند؟ الان ببینم 24 تا اونور 6 تا نیمی رو پخت، 6 تاشو خورد در 18 تا 18. آفرین. معما جواب درست 0 چون همه رو شکست. من گفتم آقا من درستم. دو تا رو اشتباه جواب دادی. یک نقاش معروف یک تابلو ارزشمند کشیده که ناگهان از موزه ناپدید شد. پلیس سه نفر رو به شک داره: شاگرد نقاش، مدیر موزه، یک مجموعه دار آثار هنری. پلیس سرنخ‌هایی پیدا کرده. روی دیوار کنار قاب خالی رد قلموهای خیس دیده شده. روی زمین مقداری کمی رنگ آبی ریخته شده. در گزارش آمده که سارق برای خارج کردن تابلو زمان زیادی در موزه سپری نکرده است. با توجه به این سرنخ‌ها چه کسی بیشتر از همه مظنون است؟ مدیر موزه. اشتباه است. جواب شاگرد نقاش، چون رنگ و قلموهای خیس نشان می‌دهد که شخصی بلافاصله پس از سرقت تلاش کرده است تا تابلو را کپی کند. چه چیزی پر از سوراخ است اما آب را نگه می‌دارد؟ نه وایسا به جوابشو میدم حاجی. باب اسفنجی. نه اسفنج. باب اسفنجی که نمیدونم. خب تو باختی، تمام شد. چه چیزی یک پا دارد و یک سر، راه نمیره ولی چش داره؟ که نه، چش داره نمیتونه ببینه، پا داره نمیتونه راه بره. دیدی میگن آن چیست که یک چش دارد ولی نمیتواند ببیند، ولی یک پا دارد ولی نمیتواند راه برود. اینجوریه. معلومه. این چه سوال مسخره‌ای بود. نه چش داره نه پا داره. یه چش داره نمیتونه ببینه، یک پا داره نمیتونه راه بره. خب داداش من دارم انسانی میبینم. انسانی نبین، فلسفی نگاه کن. اشیاء هست، من فلسفی نگاه کن. فلسفی نگاه کن. چه چیزی هرچه از آن بیشتر استفاده کنی کوتاه‌تر میشه؟ اینو جواب بدید. خیلی زشته. من اگر بودم حامی به خدا جواب نمیدادم، میذاشتم این بازی رو میباختم. من میدونم اون نیست. نه همون نه اون نیست. نه چت جی پی تی بالا 18 سال من دانلود کردم. آره. چه چیزی رو بیشتر استفاده کنی کوتاه میشه؟ پاک کن. درست بود. اون نیست. داش پاک کن. پاک کن هر چی استفاده کنی کوتاه میشه دیگه. جوابش اصلا یادم رفت. قبوله، تو بردی. جوابش چی بود؟ مداد. انسان آخرین نفری که قرار باش مسابقه هوش، ذکاوت و قدرت رو انجام بدیم. خودش هوش و ذکاوت رو که اصلا فاکتور رو که من کلا عملم. آره نه خب آیکیو من انسان بچه‌ها واقعا یکیه. آره. مسابقه اول ما نقاشیه. ولی چی؟ چشم بد ببند. چشم ببند. این هوش یا ذکاوت؟ این ذکاوته. این ذکاوت. آره اونقدر ربطی نداره. فقط اسمش ذکاوت نمیدونی. مامی تو میدونی؟ بریم. بذار خودم بگیرم. برو. نقاشیشو بهتون نشون بدم. دستم بردارم. آره بردار دیگه کشیدی تمام. اینو خودت بگو چیه؟ ایلیا جون اینو بلور کن. 1 2 3 برو. حدس بزنم چیه؟ آره تمام شد. من چند ثانیه؟ تو الان تایم داری؟ نه دیگه. الان چون نفهمیدم. احسان اینو نفهمیدی تو؟ بچه ها این یه دونه دوچرخه هست فکر کنم. دوچرخه هستی درسته؟ احسان خیلی خوشگل کشیده. اونم که چرخشه دیگه دوچرخه هست. چرخ تو این شکلیه؟
تایمت هم تموم شد، من نفهمیدم چیه. بچه‌ها من نفهمیدم حقیقتا این چیه و ماهان به یه نفر سوم نیاز داشتیم. تمام تلاششو کرد. ما اینجا به یه نفر سوم نیاز داشتیم. بریم تو بخش هوش نیست. الان قدرته. کجی داری میکنی حاجی؟ خورد دستت دیگه. کج میکنی حاجی؟ آخه دهن سرویسی من اینجوری هم. نه خیر اینجوری بودی. نه اینجوری نبودم. داشتی دوربین بچه‌ها دارن میبینن بی‌شرف. چرا دروغ میگی؟ همینجا اون دستش که کج شده بود. دست اصلا موقعی که یکی دیگه اینو ببری بردی تمام شد. تو دیگه میشه من یه 3 دست من ببرم. نه 5 دسته در از اگر 3 دست تو ببری برنده ای کلا. الان تو قبلی جفتمون 1-1 شدیم. بوکس مگه شما فقط اینو اینوری کردی دستو. خب من به این سمت قطعا سخته بود. پس اینو اینجوری کن صاف. داشت صاف باشیم. باشه. 1 2 اصلا نمیتونم بگم. اوه انگشتم. آن چیست که پر و خالیش یک وزن دارد؟ هوا. اشتباه گفتم؟ نوار کاست. کدام حیوانی است که وارونه‌اش در حمام وجود دارد؟ لیف دیگه هست، وارونه هست دیگه. فیل لیف. درست گفتم؟ به خدا اینو اگه اشتباه میزنم. شیر شیر یه لحظه وارونه کنید ریش. ورزشکاران برای شکستن جایزه می‌گیرن. رکورد. آفرین. مثل اینکه مغز یه چیزی توشه بسید. آره راستشو بخوای از اون درو زیادی باهوش فکر می‌کنم. کدام شهر ایران است که خوردن نیمه اولش کشنده ولی نیمه دومش رو هر روز می‌خورن؟ تهران. درست بود یا نه؟ درسته یا نه؟ ران رو میخورن. دلش میکشه آدمو نه اشتباه گفتم. نه خودش بگو اشتباه گفتی. درست گفتی. چند تا حد سالم بود. سمنان. چه چیزی اگر اسمش رو بگویی میشکند؟ اگر اسمش رو بگی میشکنیش. سکوت. اینو میدونستی؟ نه. به جان خودم میدونستی. چه چیزی به در و دیوار میخورد اما نمیشکند؟ داشت سوالات همه فلسفیه، یعنی یه نفر باید اینجوری توی فلسفه باشه بتونه اینو جواب بده. چه چیزی به در و دیوار میخورد اما نمیشکند؟ مثلا پتو بالش. نه داشت شکستنی نیست، اون پاره میشه. صدا. درست گفتم؟ واقعا چاکر عشق منی قربونت برم. خوش آمده. 3 امتیاز گرفتی. یک سوال دیگه. به ما خب اولی و مساوی شدیم نسبتا. اولین مساوی. نه من نفهمیدم چی شد. دوچرخه بود. خفه. دومی تو بردی. خب سومی رو من بردم. تو هنوز بردی. ولی این سوالو میخوام ازت بپرسم. حالا دیگه از هوشت کم نمیشه که به گوشش کشافه میشه. چه چیزی رو اگر داشته باشی میخواهی با بقیه تقسیمش کنی اما اگر تقسیمش کنی دیگر نداری؟ این ببین سخت ترین سوالیه که میتونی جواب بدی. کمک دارم اینو. آره نه اشکال کمکت میکنم. ببین نگاه کن، فلسفیه. خب یه کتابم دربارش نوشتم، اسمش دقیقاً یه کتابیه که تایتلش همون چیزه. 4 اثر از فلورانس اسکاویلچی. نه نداریش کتاب بده من نداری. چه چیزی رو اگر داشته باشی میخواهی با بقیه تقسیمش کنی اما اگه تقسیمش کنی دیگه نداریش؟ اگه داشته باشیش دوست داری تقسیم کنی ولی اگه تقسیمش بکنی دیگه نداریشون. نه برای خودت نداری یا جلوی اونا نداری؟ جلوی اونا هم میشه دیگه نداری دیگه. جلوی اونا هم اون چیزو نداری دیگه.
یه کتابم دربارش نوشتن خیلی معروف شده، یه مستندم دربارش هست که خیلی معروف بود یه دورانی در واقع. یه کوچولو میتونی از نام بکنی؟ یه کوچولو کمک کنی؟ یه چیزی بهت بگم، هر جوری که تو بخوای رازی رو بخوای به یکی بگی، خب همون طرف هم قراره یه چیزی رو بهت بگه. حالا اون چیز چیه؟ فهمیدم. راز. مغزت عالی کار کرد. آفرین.